سلامت باشین جناب صاحب. شما خب به فضل الهی آنچنانی که قبلا گفته بودین یک و یک حرف ها و گفته های شما تحقق پیدا کرد. میخوایم پس منظر وضعیت موجود با شما به بررسی بگیریم. جنگ ایران چقدر دیر دوام میکنه؟ اولا خب کاش که گفته های ما در مورد صلح و آرامش و پیشرفت و ترقی جهان و منطقه باشه. متاسفانه در مورد جنگ مجبور هستیم بحث کنیم، به خاطر از اینکه یا کلگیشان تو به حساب به ترتیب اتفاق هفته در روان است میفته، مجبور هستیم ما آگاهی بتیم. هدف ما از تحلیل و خردورزی آگاهی دادن و ایجاد روشنگری به خصوص در نسل جوان و مردم افغانستان و منطقه و جهان و کسانی که زبان دری یا فارسی را بلد هستند برای از اینا و سایر بشریت هست. اما قسمی که در صحبت های 2 سال قبلی ما گفتم، 1 سال قبل، 6 ماه قبل، ماها قبل گفتیم که در منطقه به خصوص برای ایران اتفاقات عجیب خواهد افتاد. جنگ بسیار بزرگ در راه است، جنگ صورت خواهد گرفت، مذاکره در کار نیست، تسلیمی در کار نیست. این همش یک فریب بیش نیست گفته میره و هیچ کس هم صلاحیت تصمیم گیری جمهوری اسلامی را نداره. این را صحبت های قبلی ما گفتیم، همونطور داره اتفاق میفته. حال جنگ در اینجا در گرفته. خب لشکرکشی از یا معلوم بود، برنامه ریزی از یا معلوم بود. 2 سال قبل برنامه ریزی شده بود که جنگ ها باید صورت بگیره و سالها قبل شاید برنامه ریزی شده باشه، ولی 2 سال میشه ما آگاهی میدیم. همون قسمی که شما دیدین از طرف روز یک حمله نو پانده صورت گرفت که در مجلسی که رهبرای بزرگ ایران و حساب رژیم حضور داشتن، تقریبا زیاد شانه اونجا حذف کردن و بمباردمان کردن در مجلس، ولی اینا یک تا اعلام کردن که فلانی و فلانی خود جمهوری اسلامی تایید کرده رفت. حال هم هر روز به خصوص از طرف شب بمباردمان و نقطه زنی بسیار زیاد به شدت ادامه داره و بسیار زیاد تلفات سپاه پاسداران و ارتش ایران بسیار بالاستن، وسایل و تکنیک و تجهیزاتشان بسیار بالاست و جمهوری اسلامی هم راکت و گپایی که داره، امکاناتی که داره بالای کشورهای منطقه و پایگاه نظامی آمریکا انداخت میکنه. خب جنگ است، جنگ الوا تقسیم نمیشه، دقیقاً باید اینطور صورت میگرفت و از طرف دیگه اینا میخواین جنگ دلچسب شود. و ما قبلا هم در صحبت‌های خود گفتیم که اگر جمهوری اسلامی همون به حساب کلید ایران تسلیم نکنه، دریای خون در ایران متاسفانه جریان خواهد پیدا کرد. شما او در تظاهرات دیدین که 10,000 نفر کشته شد، 10,000 نفر زخمی شد، 10,000 نفر دستگیر شد. این